دست مخماش سفت تانکی هم سوراخ کرد. تانکی کافی شاپ حالا زمین چه مد نظرشه یه قسمت سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشه. راستش امروز قراره با یک نفر که قرار زمینش رو بفروشه دیدار کنم و این چه حدود 2 ساعت دیگه گفته بیاد تا همدیگه رو ببینیم و این چه زمین رو به من نشون بده. گفتم حالا این 2 ساعت رو که بیکارم به دیدن سروش برم ببینم در چه وضعیه و این چه ممنون میشم تا پایان ویدیو همراه من باشیم. یک نکته دیگه هم هست که اون زمین یک لوکیشن خاصی داره، حالا چه در ادامه یعنی آخر ویدیو بهتون میگم. دست مخماش سفت دلوین دلسا دردگون بیار میدونی نه میریم زره نمیری؟ زن؟ پای بگی آره دیسوه خب خیلی تو پنج دیسوه نه آقا نه یه ساعت واسه میدی اومد تو میدم در تفنگی و من نظامی بود من بابا یعنی چه چرا بیرون؟ نه یعنی ریشت نیست هزار فیکش ها؟ دلین اوی دلین سوشی سیمان هم خوش گفت یه وار یا تو پنکین موار بشین نه موزی باید برن تبره کل یه زمینی هست خونه هم دوست نمیش زمین؟ نقدی خواه یا ملکی باد سازه خوب اصلا دومن؟ و کشاورزی؟ نه کشاورزی ساخت سازی بود انجام ساخت سازی بود اگه بابا ساخت ساز انجام بدی که بعدا نیان گیر برن نه خونه ساخت سازی بود مزعوض نسی دار یکی هم میابرین یه اما زحمت چه کشی بهش تا بابا چه ده؟ بالا همینه حالا خون تینا بیرون دست تنها دوارن هم مدرسه یعنی ده اون رو جمعه ای که کمک من هم برای اینه درست کنم خوش رو بی مدرسه ها تعطیل نبودن امران؟ مدرسه هفته بعدی خب تو نزدی تعطیل بود؟ یادی بابا آمویه یا برشو امران تا امران خوش که شونگرد یا کامل مگه دیگه با آشتی میکنه یالا کن با آفرین بیا سیو یا سیو چند بسید با آمویه؟ چه لازم
راست نگه من رازی باد خوردیدم بیتر باری هم میرو خواهم خوش درسته شدی صافون بره بالا وقت چنارم شمشه و شاغول و وسیلش بیشتر چنارم با این نخواه ولی فقط یه دونه نه صافیش هم با خم استفاده بسیاریش از این و تعداد دانش آموزای کلاس بیشتره باید بیا چی خود یه مدرسه همیزا بسن یه مدرسه بزا سیم بابا هم به دولتی گم حتما برم هی گفتی در باید زره گفتی والا یک شما نبی ساعت اولوش موددی 9 صبح بیان ساعت تفنگی من سهرا تا چند تا ماشی از همون من بالا او تفنگ بودی شروع بی 104 را و بیا بالا 104 را تفنگ بودی همش هم تیری بیرن ساچمهی کم و صداش مشخصی که همش تیری بعد یه چند دقیقه پاسده یگانم و دادستان و خیلی آبی و دوشوی ساعت همی ساعت 2-3 همش هم زیرن به کمر و رفتن سیکو بیار بیام ساعت 2-3 اتفاق 2-3 شد یک فیلم آپلودی کردم با صدا تفنگ الان شروع منطقه زنجی چیگون ایرانی منطقه زنگیه نگذارن خمونه والا یه دستا تفنگ همین ما صحبت زر جنگ آوردیم شروع اینگاه از اون سمتی بود و رفتن و داخل کو الان با کل عجیب رحم لردگون زندگی که سردش جا خوبی نیست بعد وقتی سر لردگون زمینش جون البته یه هونه هم بزرگی سیمه تا من بیام یه جای کارگری کنیم پیچه دیمش کارگری کنیم و هونه اجاره ای اسم من خراب کرد نه بچه بریدم سوی جون خود میترسونی به واسه برو بقران خیلی خطرناک تفنگ این بالا بردان زیر داخلی طول کیرونه کلا 200 متر هم نیست خاک و چی به درد فکر کنم یه 2-3 تا تانک هم سوراخ کرد تانکی کافی شاپ محمد رضا هم فکر کنم سوراخ خدایی؟ با تفنگ زمین داخلش سوراخ و یه مقداری او داخلش به او کن کلا خالی رو بره منطقه جنگی سردشت خیلی کنیم یک تا کار نکن بلش بخواد اون دستنهایی آه داره کمر دردی کنه کمر در نکنه توی گون لباس کار بیارن سید بقران اونم که کمر درد دوری یه صدا تفنگ هم 30 صدا ارکست جایی که تیراندازی میکنن دقیقا داخل این کوه هستن داخل این کوه حالا قایم شدن و قسمت هست سفیده او رو چشنه؟ اون موقع جله یه کمره بالاتر ارتفاع معلوم بود از اینجا شلیک سیکورو؟ به چه سمتی؟ سمتی بر ایکوه به این سمت اکثرا سر 4 راه سر چهارراه که میشه این و تیراندازی میکنه اینم از شانس ماست یعنی و حالا این چیزی هم که مشاهده میکنید یک قلعه هستش قبلا افرادی از ایتالیا اومده بودن اینجا رو ساختن و ازش نفت استخراج میکردن
یکی از فیلمات در مورد نفت میگه. رفتم آره رفتی تو نفت؟ آه. آه. بدا. بابا چی که نشاط یه بالا ولی نظر گرفت حتی بگیر هم بیا بالا نظری نگه پاک زیرگی Jasno, ogromne čujemo, čujemo. نزن یکی. نزن یکی. برش بابا اما از موقع صاف کارگر خیسی و خون دیگه کن مسافر خیم نه ها؟ مسافر خیم نه دونی قشنگ کاری کنم بیاد تا دست مسافر نه جدی من اما منطقه تو انگار یه نفر خودکشی که منطقه که تحصیل کرد هازون واسه دوری بی بسته خانم حالا خشه به اسم نمو رودخونه نه خدا حالا بین خودکشی کردی متوجه نمی‌بیم داخل رودخونه خودکشی کرد خشه به اسم نمو یعنی چند نپرسید باید بلیسی نه والا یه روزا خودکشی خیلی زیاده بگه داخلی زنی هم زیرین معلم ملگه تا برای مراسه گم والا منی ترام بیا امروز چه فکر نکنم مراسمش بود نه مراسم به نظام خواهی سپوریش بی یه تا برای گم منی ترام همسین زایری ده بیا Elvin del sağda duruyor. Daha önce. Hocam bana mı çay bucağı? Şunu çay bucağı. Kod asara in. Rahat bir rahat durma. Ama payı ideyi böyle tabii pencereye çiğ ve Rahat bırakıyorlar. Burası var. İdeyi sar değil mi? نه هواش اگر من هوا یا سوی از رزلتی نه
من هوا ماشي ها دو تا بگیم نشستی نشستی اینای هستن که یکم شیر بیاریم شیر بیار تا امروز یکم کار کنیم خیلی عقب بریز یا خو میره جا بزنش بچه یا دیرین بته بابا آزم صدا برات نه با تکونه سروش میگم یه چند روز هم آزمون استخدامی ثبت نام میتونستی معلم آموز پرورش آموزش پرورش اگر ثبت نام کنی خیلی هی من دوستا آزمون شرکت کردم همش هم رتبه بردم همش هم متأهل بیام امتیاز متأهلین هم داشت ولی قبول نبود سیسی یعنی؟ مصاحبه گزینش پارتی فارسی ها پارتی ما بشیم رشوه رشوه هم خیلی ضعیف مثلا الان هم معلمی ثبت نام کنم بازم رتبه یار آمدی احتمال که برم سر کار. بعد محدودیت سنی نهاره حالا نه. 32 سال معلم چه ثبت نام میشه؟ این چند روز داریم نده این نمونم با خدا نگاه 500 600 مثلا 600,000 تومن خیلیه چرا ثبت نام کنیم من خدا چه نه خوبه حالا که تن ایال بایی نه ما داخل آزمونه هم بودیم داخل پرسیسمی نفر اولو پتروشیمی نه چیه دور نفر اولو بودیم آمدی مسابقه گزینش داد یعنی رد نبودیم 3 نفرمون دعوت مسابقه بودیم موقعی که جواب نظرن اون 2 نفر زنگ میزنه که آقا تبریکی گم شیرینی بده گم چیزی که با ما دوتا رد دادیم که ما دوتا زیر انشالله در آزمونهای بعدی موفق من خود یه 100% خون قبول بودم بعد من رو جواب آزمون سیل کردم جواب مسابقه نه با سیما هم نوشت انشالله در آزمونهای بعدی موفق یعنی ستا تو رفت ستامون رده بود بچه نجی افته نمیتونم پیگیر رو بیام رفتم بود تا کسی که انباردار رو بیره 2 ماه قبل از اینکه که ما آزمون بدیم رفت سر به صورت پارتی آزمون هم شدیم نه آقا را نزدیک 30 تا هم نگهبانی خواستن 15 تاش داخل سردشت قبول بودیم با خم رفتیم تهران 4 تاش با خم بیره ما تو داشت اون موقع رفتیم تهران 4 نفر هم 4 نفر را دادیم 15 نفر داخل سردشت هم این نگهبانی ساده هم را دادیم تینا بیده بیا حالا کنکور آزمون معلمی یه چیزی که زیاد و رفت پارتی چیز نه چند بود معلم من خیلی پارتی مطمئن بود که باید پارتی بشه بابا جونم بیا بالا تینا بیا اینه با تابران تابلوزی کنیم برش تابران تابلوزی حالا بازم ما ثبت نام میکنیم ببینیم شانس خوبه دوباره سنج بیا بالا برای تابلوزی بابا خوش کنی بابا یه دلسایه دلشاه خانم خیلی کو خیلیش کن حالا تابلوزی کنیم اروح تا محسوس کشونه داره دلوین رو بریگه یه تابی هم درست کسی دلسای ما همین مال دلسای یه نگیزه درست کسی
اگه میخوایی بندازی به دست شهر بازی حساب کتاب عوضی بگو حساب کن نگو بس شد یه تا دام باد کنه خدا هیچ کاری خود دستم بندی لاقل باد بیام باش دستم کسی باش اصلا نکنه همه اونا رو تعویضی تمیزکاری کردی؟ لون رو تمام کمک کرد دفعه مثل همه دست نکنه متاسفانه نومم یه بچه‌م مریضه بچه‌مو بردم بیمارستان صاحب زمین حالا اگه صبح شاید بیام اگه بچه‌مو مرخص شد با پای خان زمین نشان بینندگان عزیز برام و ببینم شما پسندینش یا نه چون واقعا خسته و بیام از مستحضر نشینی و اداره نشینی حالا دیدیم حالا زمینش مد نظرشه یه قسمت دوبول خوش مجوز ساخت و ساز داره ولی باید برم داخل شهرداری پرسجو کنم از این قسمت از بلوچر تا اون بالا فعلا چه ساخت همون چیگو زور رسیم کاملا بالا قسمت نشد یا این چه بیان همین بارون هم باشون نرسیده یه قصر رسیده
تنه مسیرکی نتیتنه گلی کپونی بندی تنه بلالم دوسته و یک نیاز سفیدسه بلالم دوسته بلالم دوسته و یک نیاز سفیدسه الله بلالم سه و چار بلالم سه و چار و یک نیریم من مزار شاید سوالتون این باشه که چرا اومدی داخل شهر. خب متاسفانه واسه یکی از دانش آموزان سابقم حالا مشکلی پیش اومده بود و از اون جهتی اون دانش آموز متاسفانه حالا چند سال پیش پدرش رو از دست داده بود و مادرش توانایی هزینه درمانش رو نداشت. اومدم داخل بیمارستان تا بتونم بهش کمک کنم. درجتونم میکنم، بهتونم حق میدم اگه به من بگین چرا داری به دیگران کمک میکنی وقتی خودت نیاز به کمک داری. خب وقتی من خودم سختی ها رو کشیدم، این سختی ها رو تجربه کردم، واقعا نمیتونم جلوی خودمون بگیرم که ببینم یک نفر مخصوصا اگه کودکی باشه داره زد میکشه و من توانایی اینو دارم که بهش کمک کنم ولی نکنم، واقعا اذیتم میکنم. خاطر همین اومدم داخل بیمارستان، حالا مقداری از هزینه درمانش رو متقبل شدم و برای آخرین بارم اومدم داخل این خونه تا مابقی وسایل رو بردارم و کلید خونه رو هم تحویل صاحبخونه بدم. واقعا دلم واسه اینجا تنگ میشه، اوقات خوش و بدی رو گذروندم داخل این خونه، ولی خب دیگه باید برم از اینجا. امیدوارم کسی یا خانواده‌ای که به اینجا میاد همیشه شاد باشن داخل این خونه، همیشه لبشون خندون باشه. این آرزو رو از ته دل میکنم. خب من بقیه سال رو برمی‌گردم. بریم چه سراغ قرمز نشه. سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید.
خب همونطور که میدونین هنوز که هنوز این درگیری ها ادامه داره و در طول روز یا در طول 24 ساعت شبانه روز شاهد تیراندازی هستیم و متاسفانه خواب و آسایش و امنیت سایر مردم منطقه رو به خطر انداخته و مختل کرده. همونطور که سروش هم داخل ویدیو گفت باعث آزار و اذیت دیگر مردم شده و حتی 3 یا 4 تا از تانکرهای یا مخزن آب مردم سردشت رو با تیراندازی خراب کردن و سوراخ کردن و فکر نکنم به این زودیا این درگیری خاتم پیدا کنه و واقعا پشیمون هستم که وارد منطقه سردشت شدم و حتی نسبت به خرید زمین دو دل شدم، بین دو راهی قرار گرفتم. از یه جهت قیمت زمین که به من گفته بود مناسب هستش و از یه جهت دیگه قیمت زمین های داخل شهر واقعا بسیار گرونه. در مورد لوکیشن زمین باید بهتون بگم اینه که کنار سایر کانال های اشایری هستن، مخصوصا کانال پرن که به تازگی اسم کانالشون رو پرن اورزینال تغییر دادن و اگر حالا این معامله به خوبی انجام بگیره و این درگیری ها هم کمتر بشه شاید برم همسایگی خانواده پرن خونه بسازم و غیر از خانواده پرن حدود 10 خانواده دیگه یا کانال دیگه داخل اون منطقه مشغول فیلمبرداری و تولید محتوا هستن و خب تعدادی از اونها به خاطر افشاگیری های قبلی من از من دلخوشی ندارن و از من ناراحت هستن. و یک چیز دیگه جالبی هم بهتون بگم، وقتی من به اون سمت رفتم حتی بچه های کوچیک من رو میشناختن و به اسم صدا میزدن. فکر نمی کردم اینقدر معروف بشم بین اهالی مردم سردشت. در مورد اون مرد دختری که در طلایه همون جایی که من تدریس میکنم اتفاق افتاده باید بگم که متاسفانه این دختر حالا به علت نامعلومی که به نظر خودم احتمالاً 90% به خاطر فشار و مشکلات خانوادگی بود و نتونست فشاری که از سوی خانواده بهش تحمیل میشه رو تحمل کنه، به خاطر همین اقدام به خودکشی کرد. ما مردم ایران تا وقتی زنده هستیم واقعا عزیز نیستیم و وقتی میمیریم خانواده ها و فامیل ها و سایر افراد برامون سنگ تموم میذارن و عزیز همه میشیم. به قول معروف میگه هر کسی تو این دنیا بیشتر تو رو اذیت کرده باشه بیشتر برات گریه میکنه. کسی که نتونست بهت کمک کنه وقتی زنده ای اولین نفری هستش که بیاد زیر تابوت تو بگیره. کاش این طرز تفکر عوض بشه. ما الان در قرن 21 هستیم ولی خب متاسفانه ذهن و مغز کثیری از مردم این منطقه در دوران جاهلیت هستش. خب برسیم به تعدادی از سوالات شما.
داشتم فکر میکردم پرده هایت را برداشتی. خب پرده ها رو حالا اون موقع نتونستم بردارم، فکر میکردم حتما به چارپایی نیاز دارم، ولی خب نیازی به چارپایی نبود و بهشون داشتم. آیا آن منقل شما در پاسیو است؟ پاسیو نمیدونم چیه، ولی منقل متعلق به صابخونه هستش. لباس خواهرت قشنگه، چه پارچه اینجا خیلی جرونه. 1/4 حیاط خریدم تا یک بالش کوچک برای تختم درست کنم، ولی خیلی قشنگه. نمیدونم منظورتون چی بود، ولی این لباس ها یک ذره جرون هستن. از اشتراک روزانه شما متشکرم. امروز میخواهم بدونم ترکیب سوسیچ خواهرتون برای سیخ چردن مرغ استفاده میکنه یا درست میکنه چیه؟ خب فکر کنم آب لیمو، زعفران، فلفل، زردچوبه، پیاز و سس و ماست، اینها رو با هم مخلوط میکنن تا یک ترکیب خوشمزه‌ای درست بشه و بعد تکه های مرغ رو داخل اون میندازن و اونها رو آغشته میکنن به اون سس و یک طعم بسیار لذیذی داره. درود از تایلند جناب عمران. کسب کار پرورش ماهی شما چگونه پیش می رود؟ خب من پیشنهاد دایم رو رد کردم از اینکه من باهاش به صورت شراکت کار کنم، ولی خب در مدیریت اون بهش کمک میکنم. چیزهایی که کارگرها نیاز داشته باشن رو تهیه میکنم، مثل دارو، مثل غذا، و تحویل اونها میدم. هنوز از آخرش که آب قرمز رو دیدم کوه قرمز است. فکر کنم دریایی هستش که در ایران قرار داره و رنج اون دریا قرمز هست. این دریا به خاطر خاکهای اون ساحل هستش، اون جزیره هستش، به خاطر همین تغییر رنگ میدن و به رنج قرمز در میان. جزیره هرمز که در ویدیوهای قبلی هم گفتم یکی از بکرترین جاهای ایران هستش و واقعا دوست دارم اونجا رو از نزدیک ببینم و انشاءالله در همین تابستان یک سفر کوتاهی به اون جزیره خواهم داشت اگر مشکلی پیش نیاد. امروز موهات با چی تغذیه میکنی اینقدر خوشگلی؟ پسر من 2 سال از شما بزرگتر است و دخترم 2 سال از شما کوچکتر است. تو پسر منی. روز بخیر. در مورد سوالتون باید بگم من از هیچ تغذیه کننده‌ای واقعا استفاده نمی کنم و فقط از شامپو. در مورد اینکه از پسر و دخترتون گفتین، باید بگم انشالله که همیشه در کارهاشون موفق و پیروز باشن و همیشه خندون و باعث افتخار من هستش که من رو به عنوان پسرتون میدونید. اینو از ته دلم میگم و به خودم میبالم و هر چقدر از شما تشکر کنم واقعا کم گفتم و نمیتونم لطف و مهربانی های شما دوستان عزیز رو جبران کنم. اسم خواهرت چیست؟ خب اسم خواهرم یک اسم لوری به نام مهرنگار هستش و از اون جهت که من زیاد خواهرمو دوست دارم بهش میگم و واقعا دوستش دارم و احترام خاصی واسش قائلم و حتی به خواهرزاده هم چه اونا رو حالا نیاوردم جلوی دوربین همیشه توصیه میکنم احترام خواهرمون رو نگه دارین و به حرفاش گوش بدین.
و اینکه خواهرم حدود 4 سال از من بزرگتره. در صورت وجود کانال های ذری چه میتوان کرد؟ چه اکثریت هم هست. نحوه کنسل کردن فقط خشونت و فریاد در آنها وجود دارد. آنها برای پول از یوتیوب هر چیزی را ضبط می کنند. آنها اکثرا بچه هایی هستند که نمیفهمند این فقط تخیلی است، واقعیت نیست. این کودکان همچنین اغلب رفتار خشونت آمیز دارند. کانال هایی که من استفاده می کنم، پلیس ذلی، وکلا، پزشکان، عمدتاً اعضای خانواده هستند. چرا پلیس واقعی دخالت نمی کند؟ من واقعا نمیدونم چرا یوتیوب جلوی این همه سوء استفاده از کودکان و نقض کردن حقوق زنان رو نادیده میگیره و اقدام جدی نسبت به این کانال ها انجام نمیده، با توجه به اینکه گزارشات زیادی از طرف بینندگان صادر میشه. ولی نمیدونم واقعا چه میشه کرد که یوتیوب این کانال ها رو حالا اخطار بهشون بده و تذکر بده و اینکه خود یوتیوب از این طریق داره کسب درآمد میکنه و کسی هم دلش نمیخواد کسب درآمد خودش به خطر بیفته. به نظر من یوتیوب بیشتر به فکر منافع خودشه تا منافع کودکان یا زنان یا سایر بینندگان. یک چیزی رو هم که امروز فهمیدم، متوجه شدم در همین هفته نیروهای پلیس انتظامی قرار دوباره بیاد خانه ها رو خراب کنه. نخواستم این رو بگم، خواستم در ویدیوهای بعدی بگم، ولی گفتم این هشدار رو هم به شما دوستان عزیز بدم که اگر مشاهده کردین خونه خراب شده توسط دولت، بدونید به خاطر نداشتن مجوز ساخت و ساز بوده و لطفاً به خودتون استرس وارد نکنید. من نمیگم اون فیلم ها رو تماشا نکنید، به عنوان یک سریال تماشا کنید، به عنوان یک فیلم سینمایی که بر اساس فیلم نامه دارن جلو میرن. من چون شما رو خیلی دوست دارم، چون مثل خانواده خودم شما رو میدونم، دوست ندارم با خودتون استرس وارد کنید، دوست ندارم ناراحت بشید. و خاطر همین بهتون میگم به غیر از این خونه های دیگری هم دارن. من هر کاری کردم این پشه ها نمیرن، نمیدونم دلیلش چیه. خب برسیم به سال بعدی. میشه بگی بین تهران و سارمال بختیاری چند ساعت طول میکشه؟ حدود 5 الی 6 ساعت از سارمال بختیاری تا تهران مسافت هستش. چطوری پنجره رو میشوری؟ با اسپری شیشه پاک کن و اسفند استفاده میکنی و کل زمین رو سیل میکنی. عادات عجیب. خب اون آبی که ما استفاده کردیم آب غیر آشامیدنی بود و این که حق با شماست، حالا ما در مصرف آبم یه خورده زیاده روی کردیم و معذرت هم میخوام و مطمئن باشین دفعه دیگه این کار انجام نمیدم. اون بچه های خواهرت هستن. خود نیما ابوالفضل بچه های خواهرم نیستن، ولی خواهرم مثل بچه های خودش ازشون مواظبت میکنه. آقای عمران، چرا وقتی مرغ را برای کباب کردن یا پختن غذا آماده میکنید یک تکه پلاستیک با سفره نمیگذارید؟ اینو حتما به خواهرم میگم تا
دیگه تکرارش نکنه. یه چیزی هم بهتون بگم، خواهرم موقع اینکه ازش فیلم برداری میکنیم زیادی استرس داره و بعد از فیلم برداری میگه این کار رو انجام ندادم، این کار رو اشتباه انجام دادم، بیا یه بار دیگه از من فیلم برداری کن. و اینها کارهایی که میبینید انجام نمیده به خاطر استرسی هستش بهش وارد شده و از دوربین خجالت میکشه. ولی یعنی خواهر من همیشه از نظر بهداشتی واقعا حرفه‌ای هستش. آیا ایل حسینپور و ایل خالدی نسبتی دارن؟ نه، اونها نسبتی ندارن، ولی خب بین ایل حسینپور و ایل خالدی تعدادی ازدواج صورت گرفته و به خاطر همین ازدواج ها حالا نسبت های فامیلی با همدیگه دارن. آیا آنها میتونن با دیگه ازدواج کنن؟ بله، میتونن با دیگه ازدواج کنن. چرا خانم ها همیشه باید آنقدر با پارسه و همچنین مشکی پوشیده شوند؟ چه لباسشان را چرا بودن زیرا اینقدر پوشیده شدن؟ این سوالتون رو متوجه نشدم. وقتی به این اتاق نقل مکان کردید آیا با همان تمیزی که ساختید برق میزد؟ بله، وقتی من وارد اون اتاق شدم حالا تمیز بود ولی نه به این صورت و سعی کردم اتاق رو تمیزتر به خانواده جدید تحویل بدم. توی ایران راهن و قطار و واگن ندارند؟ بله داره ولی خب در سامال بختیاری وجود نداره. و حتما در ویدیوی بعدی مسیر ریل راهن، ریل قطارها رو حتما واسه تون به نمایش در میاره. این که ما اینجوری نشستیم، سوال پیش اومده که بعد از مدتی آیا کمرتون درد نمیگیره؟ مخصوصا سوالی که از من پرسیده، آیا خواهر شما بعد از سمپات زدن برای مدت طولانی در کمر خود احساس درد میکند؟ شاید به مرور زمان این احساس درد افزایش پیدا کنه و در زمان کهولت سن از ناحیه پا اکثرا و ناحیه کمر احساس درد کنیم، ولی خب تا وقتی زبونیم این احساس درد کمتر رخ میده. با تشکر از دختری که زنویس را میزند، همه چیز خوب است. خب در مورد زنویس ها گفتین که زنویس به خوبی انجام میشه و این رو من جا داره از همینجا از دختری که زنویس ها رو انجام میده تشکر کنم. امیدوارم که همیشه توی زندگیت موفق باشی، پیروز باشی، خندون باشی و اون تعداد مشکلاتی هم که داری انشالله به امید خدا به زودی برطرف میشه و قصه چیزی رو اصلا نخور. خب دوستان، امیدوارم هر کجای جهان هستید، در هر کشوری که زندگی میکنید، یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.